اینجا بوستان ولایت هست. این تریل رو میبینید که بزرگترین کاروان رو، این هم کوچکترین بود که حالا برمیگردیم سراغش. بریم داخل این پنجچرخه یا اصطلاحاً فیفث ویلز درایو یا پنجچرخه. ببینید طرفین به صورت هیدرولیک باز میشه. ورودی آشپزخونه است که کمدها همه سیستم چوبی دارن. روبروی آشپزخونه ناهارخوری هست. انتها نشیمن اصلی هست که از دو طرف در واقع اتاق به صورت هیدرولیک بیرون میره، فضای دلبازی به شما میده و زمانی که بخوان حرکت بکنن خب قطعا جمع میشه. کمدهای زیادی داره این کاروان بزرگ و حالا هر چقدر بزرگ باشه توجه داشته باشید که جمعیت زیادی قرار نیست. ببینید ناهارخوریش برای 4 نفره. یعنی اگر سفر طولانی بخوام برن 4 نفر راحت میتونن توی زندگی طولانی مدتی داشته باشن. خواب اصلی روشویی کنار تخت خواب و سمت راست حمام هست و سرویس دوش در واقع و سمت چپ این اتاق سرویس توالتش هست. اینم بگم که خواب بعدی یا اگر اضافه بخوان داشته باشن همون نشیمن تبدیل به خواب میشه. توالتش هم از این پدالی است و همین چیز خاص دیگه ای نیستش. قطعا این کاروان فقط با کشندهای خیلی بزرگ مثل تریلی اصطلاحاً بهش میگن دیگه کشیده میشه. اینم کوچکترین کاروان ایران هست که با یه موتورسیکلت در واقع میتونی جابجاش بکنید. ابعادش خیلی فقط به اندازه یه جای خواب هست که خیلی جالبه. این به صورت کشویی جمع میشه. شما الان طول 2 متر رو اگر برای این کاروان دارید میبینید، زمانی که کاروان میخواد حرکت کنه جمع میشه و خیلی کوچک میشه. سایبونی که بالا سرش میبینید، قسمت جلو مخزن گاز و باکس هایی هم که رو موتور هست. پشتش ببینید آشپزخونه‌شه، صندلی های تاشو همه داخل این کاروان جمع میشه. داخل این کاروان کوچیک فقط جای خواب هست. مخازن آبش هم خیلی کوچیکه که انتهای خود باکس های موتور دارید میبینید و برای 1 نفر طراحی شده. ساخت خود در واقع این فرد موتور سوار ما هستش. این یک کاروان سایپا هست، جزو خودروهای ارزونه. پشتش آشپزخونه رو تعبیه کرده، صندلی‌های عقب رو جمع کرده و تبدیلش کرده به تخت خواب. یا الله سلام آقا. بذار ما یه چیزی واقعیت ها هم بگیم. ببینید کمپرداری همش تفریح، همش عشق و حال، همش لذت نیست. هرچند که حتی تعمیراتش هم لذت بخشه، ولی خب یه مقداری باید فنی باشی یا این که به مرور زمان فنی میشی. این توضیح رو دادم برای اینکه بدونید کمپر اون چیزی نیست که از بیرون نشون میدن. فضای اینستاگرام خیلی موقع ها میتونه گول زننده باشه، ولی واقعیت اینه که امروز مثلا به عنوان مثال پمپ آب قطع شد، یه دفعه بازش کردم با یه سیم خیلی کوچولو قطع شده بود و عملا ما رو از صبح تا الان اسیر کرده. به هر حال گفتیم اینم بدونید کنار لذتاش این قسمتاش هم هست، ولی به طور کلی چه خرابیاش چه همه چیش با هم کلا لذت بخش. پس نگران نباشید که فنی نیستید و سفر نمی کنید اگر ماشین خراب بشه. این یک کاروان بزرگ دیگه است، نه به بزرگی اولین کاروانی که دیدیم. خب درش بسته است. این قسمت جلو خواب هست، سرویس دستشویی و حمام، سمت چپ آشپزخونه است و انتها اون طرف هم نشیمن هست که با این خودرو در واقع حمل میشه. برخلاف ظاهر بزرگی که این کاروانا دارن، وزنشون اونچنان زیاد نیست. اینا استاندارد هستن. اون طرف ساخته شده. آشپزخونه رو ببینید چقدر دلباز بزرگ. اون روبرو بخاری رو میبینید، یه میز و نشیمنی که تخت خواب شو هست. اینا خیلی وزن سبکی داره و استاندارده. حالا اونجا چون متریال با متریال ایران خیلی متفاوته. مثلا این کاروان رو ببینید، اینا بدنهاشون از جنسی هستن که خیلی سبکه، برخلاف استراکچر خیلی هاشون چوبه، برخلاف تصور که ما فکر می‌کنیم آهن هستن. خب قسمت جلو نشیمن رو می‌بینید که تخت خواب شو هست و وسط مثل همون کاروان‌های دیگه یه الگوی استاندارد رو داره. سرویس حمام، دستشویی، روبرو آشپزخانه و انتها هم تخت خواب هست.
اگر ما الگو رو رعایت بکنیم خط تولید میتونیم داشته باشیم، ولی چون سلیقه ما ایرانی‌ها خیلی خاص هست و دوست داریم که هر کاروان رو مطابق با میل خودمون تغییر بدیم، در نتیجه تولید سخت میشه. این توالتش خیلی ساده، یه توالت معلولین رو گرفته گذاشته، پس این کاروان بازسازی شده و احتمالاً توالت فابریک خودش معیوب شده، یا حتی بعضی از اینا توالت فابریک ندارن، یعنی کاروانایی هستن که فقط سرویس حمام دارن و توالتاشون پورتابله، منتها این خودش در واقع یه توالت معلولین رو فیکس کرده. خب یه ون کوچیک ببینیم. بیرون یه سایبون در واقع حالا اصطلاحاً مغازه‌ای گذاشته، وزن این سایبونا نسبتاً سنگینه ولی خب قیمتش هم مناسبه. پشت راننده سرویس حمام و دستشویی رو درآورده، آشپزخونه و تخت خواب 2 نفره‌ای که انتها درآورده. یادتون باشه هیچ گزینه کاملی وجود نداره. الان این ون جمع و جور کوچیکه، داخل سرویسش هم با هم ببینیم. یه توالته که از این توالت‌های خردکندار هست، روشویی که یه کاسه استیل رو خودش گذاشته و کابین جلو. هیچ گزینه کاملی وجود نداره. الان این ماشین جمع و جوره، شاید شما داخلش بخواید ایستاده در واقع زندگی بکنید یه ذره سخت باشه، ولی خب هر جا با این کمپر میشه رفت چون جمع و جوره. خب یه نگاهی بندازیم ببینیم کدوم. این رودز رو که جدیدن اومده، هنوز تستشو خوب جواب نداده ولی گزینه جالبیه، جمع و جوره، مخصوصا برای 1 نفر. بیرون سایبون گذاشته، یخچال صندوقی داره، نشیمنی که در واقع میتونه تخت خواب بشه. حالا این سلیقه این دوستمون این بوده. توالت پورتابل هم میبینید زیر سینک گذاشته. این ماشین توی یزد در واقع مونتاژ میشه. کامیونت یا وانتی هستش که خب پشتش اتاق رو با کامپوزیت ساخته، آشپزخونه اون گوشه است، بالای کابین راننده انباریه، توالت پورتابلی که سمت راست گذاشته و انتها هم دیدید یه نشیمن تخت خوابشو هست. خیلی ها این توالت پورتابل رو داخل مثلا باکسی طراحی میکنن که قابلیت نشستن داره از زمانی که نمیخوان استفاده بکنن. خب با این سبزه ها به استقبال بهار رفتن. یک ون آسیوشیش هست اویکو که اینا 2 مدل دارن. یه مدلش هست در واقع در جلو فقط داره و انتها بسته است، یه مدلش هم هست که انتها در 2 تا دولت در داره. من شنیدم که مدل های جدیدی که دارن تولید میکنن در بغل کشویی هم گذاشتن. یه ون دیگه ببینیم. صندلی رو گردون کرده که بتونه از فضا استفاده بکنه. یخچال فریزر جدا، سرویس حمام، انتهای تخت 2 نفره. از همه امکانات خواسته به نحو احسن استفاده بکنه و خیلی هم متناسب با نیازش به نسبت ابعاد این ون به نظر میرسه که حمام دستشویش بزرگه. یخچال کنار حمام، سیستم تاسیسات بالای یخچال، آشپزخونه هم که دیدید. همین. خب این یه تراک کمپر هست، 2 کابینه، برای 4 نفر قطعا مناسبه. حالا بریم ببینیم داخلشو چیکار کرده. اغلب تراک کمپرها معمولا در رو از عقب میدن. خب ورودی همین سمت چپ اول سرویسشه. خب اون توالت پورتابل رو هم دیدید، پس حمومش بزرگتره. بالای کابین راننده هم که خواب اصلی رو در آورده، آشپزخونه و مخزن آب رو دارید میبینید. احتمالا جای این پلکان هم معمولا وصل میشه به انتها و جای خوابی رو برای مهمان یا نفر بعدی ایجاد میکنه. یه تراک کمپر دیگه که کانوپیه و از چادر سقفی برای جای خواب استفاده کرده. اون قسمت کانوپی، چادر سقفش رو ببینید راحت جمع میشه و اون قسمت کانوپی که انتها هست انباری لوازمشون هست و خوبیش اینه که خب ماشین اینجوری سبکتر است. ببینید آشپزخونه و لوازم انتها هست، کشویی همه رو استفاده کرد. برگردیم دوباره به این کاروان کوچیک که در حال پخت غذاست. خیلی جذابه. یه موتورسیکلت این امکانات رو با خودش داره. خب این یه کامیونت هست کاریزان، قسمت جلو به سیستم راننده راه داره، بالا خوابه، این طرف نشیمن، آشپزخونه، حمام روبروی آشپزخونه و انتهای خواب با کولر گازی.
کولر گازی هم معمولاً با ژنراتور یا برق شهر کار میکنه. با پنل و باتری میشه راه انداخت، اما توجیه نداره به جهت اینکه وزن باتری ها باید زیاد باشه و زمانی که میخواد استفاده بشه. خب این یه ولکس هست یا فلکس که در واقع انتها روی سقف یه فضای بزرگی رو طراحی کرده که میتونه تبدیل به باربند یا جای خواب بشه. داخل هم میبینید خیلی کوچیک و جمع و جور که آشپزخونه داره و جای خوابی که هم نشیمن هم جای خواب میشه. خب این کاروان رو آشپزخونه‌اش رو ببینید، دست راست اون بالای تاج یک جای خواب گذاشته، یه تراک کمپر از یه وانته که انتها بیرون میشینن، زیر وانت هم در واقع فضای نشیمنه، یه مزدای 2 کابینه که سخت نگرفته با هر امکانی که داره. این L90 هم که مجهز به امکانات کمپه، بالا چادر سقفی داره و یه سایبون. داخل هم میبینید صندلی عقب رو جمع کرده و جالبه که انتها داخل ماشین هم میشه خوابید، یعنی این در واقع در این جعبه ها رو اگر ببندیم، آشپزخونه هم که بیرون کشویی اومده بیرون، قابل استفاده است. با هر امکانی که داشته خواسته سفر بکنه. من مطمئنم یه روزی این سواری تبدیل به یه کمپر میشه، یعنی صاحبش اینو میفروشه و یه کمپر خواهد خرید. خیلی ها این مسیر رو طی کردن. خب یه تراک کمپر دیگه ببینیم. اتاقش که کامپوزیت هست، صاف و ساده در میاد کامپوزیت، یعنی سریع اتفاق میفته ساختش. یه جورای عایق هم هست. انتها میبینید در دولت عقب رو شیشه انداخته برای چشمانداز. توی لگن هم که در عقب بازه، یه آشپزخونه ساده، سرویس اینام نداره. و اون بالای کابین هم باز یه در گذاشته، دقت کردید؟ یعنی بالای کابین راننده و نشیمن عقب احتمالاً اونجا انباریشه. بغل دستش یه تک کابینه وانت میبینید که تبدیل به تراک کمپر شده، انتها رو تبدیل به آشپزخونه کرد. خب این ماشین رو که ما یه گزارش کامل ازش گرفتیم، یه پژو لیموزین هست که توی باکس عقب آشپزخونه رو طراحی کرده. بالا یه در واقع چادر خواب داره روی سقف. علاوه بر اون داخل هم این نشیمنی که میبینید تبدیل به خواب شده، یعنی میتونن اینا رو جمع بکنن. یه نشیمنی هست که بتونن داخل استفاده بکنن. ببینید بالا قشنگ فضای بازی داره برای چادر خواب که حالا اگر متناسب با فصل بخواد بالا استفاده کنه یا بخواد بره داخل. تک نفره سفر میکنه، من اطلاع دارم. و جالبه که حامی محیط زیسته، هیچ جا زباله از خودش به جا نمیذاره و زباله ها رو حتی جمع میکنه. یه این رودز دیگه ببینید، انتهاش در واقع آشپزخونه رو در آورده و قسمت جلو ورودی رو میبینید که نشیمن تبدیل به تخت خواب میشه. قطعا این وسط خالیه، یعنی چوبی رو میذارن تبدیل میشه به تخت، بر میدارن و نشیمن میشه. جلو هم که صندلی های این رودز پشتش باید تقریبا آزاد باشه چون موتور زیر صندلی ها هست، ولی بعضی ها این پشت رو میبندن. یه این رودز دیگه ببینید تقریبا همون نقشه رو پیاده کرده. بیرون یه سایبون گذاشته، بالا باربند داره و سرویس حمام دستشویی هم نداره. آشپزخونه‌ش هم که دیدی تو انتها طراحی کرده. بعضی نیازشون این نیستش که میگن آقا مثلا ما از سرویس بهداشتی بیرون استفاده میکنیم، ترجیح میدیم که فضا بزرگتر باشه. خب یه کاروان قطره سایبون بیرون گذاشته، آشپزخونه‌اش بیرونه، فضای سینک و گاز و یه انباری. و جالبه این کولر گازیه که پنجره‌ش رو دیدید و از این سمت ورودیه. یه قسمت خواب داره برای شما. بالای خواب هم که چند تا به اصطلاح کمد هست. بعضیا این ارتباط کمد به بیرون رو باز میذارن، یعنی در این حالی که داخل هستید میتونید بیرون رو هم ببینید. خب یه دوری بزنیم ببینیم کدوم جا مونده. یه ون دیلی ببینید، ورودی آشپزخونه رو گذاشته، وسط سرویس حمام دستشویی با در کشویی، انتها جای خواب هست، روبروی حمام یخچالش رو گذاشته، یه کمد کنار سرویس حمام، یه نشیمن که روبروش میز گذاشته و ارتباط با کابین راننده. همین. یه تویتا
ایشون تنها سفر میکنن. یه خانم هستن که با ایشون گفتگوی رو قبلا گرفتیم. یخچال، آشپزخونه رو دیدید و انتها که تخت خواب هست و زیر این تخت خواب هم باکسایی هستن که لوازمشون رو گذاشتن. یه ون کوچیک دیگه ببینیم. بیرون آشپزخونه، روبرو بیرون سایبون بود، داخل آشپزخونه‌اش رو میبینید. تخت خواب که باز این تخت خواب جمع میشه تبدیل به نشیمن میشه. زیر در واقع تخت خواب هم کمدها و باکسایی هستن که قابل استفاده است. این سایبون رو میگفتم که مغازه‌ای است و بزرگی رو نبینید، از کمترین فضاها داره استفاده میکنه. خب یه مینیبار بنز که 2 طبقه است، سقف و اصطلاحاً پاپ کرده. از داخل یه گزارشی هم باز از این ما گرفتیم، منتشر شده توی شورت ویدیو هامون. آشپزخونه روبروش سرویس حمام دستشویی که الان درش بسته است. انتها اتاق خوابشه که در دولت انتها رو میبینید به بیرون باز میشه و اتاق خوابش در جدایی داره. اینم که سرویس حمام و دستشویی این مینیبار هست. توالتش پدالیه، کفش هم جالب کاشی کرده و از همینجا پله میخوره. شما میید بالا، قسمتی که سقف بلند شده و یه نشیمن یا بهار خواب تور هم قسمت جلو داره که رو به چشم انداز خیلی به نظر من فضای جذابی داره. اینم فضای کابین راننده و در واقع همراهش که توی این مینیبار. یه آریسان هست تراک کمپر، بیرون یه باکس طراحی کرده، 2 تا باکس ورودی، طبقاتی رو گذاشته. کشو سمت چپ آشپزخونه‌شه، توالت پورتابله که در صورت نیاز ازش استفاده میکنه. یه کاروان کوچیک شبه قطره ببینیم. ورودی آشپزخونه بود و سرویس حمام دستشویی هم داره، خیلی جالبه، جمع و جور. توالتش پورتابل، از این کاستی هست. معمولا اینا رو فیکس میکنن، احتمال میدم اینم ثابت باشه. نشیمنی که میزش جمع میشه، تخت خواب میشه. یه تراک کمپر دیگه، ورودی سمت چپ سرویس حمام دستشویی، آشپزخونه در ادامه، اینم حمومشه. معمولا همه تراک کمپرها این نقشه رو حفظ میکنن و توالتی که پورتابله. ما الان اینجا ظرف میشونیم، اینجا هم که گازه، این تخت یک سره میشه، اون جایی که شما وایسادین هم جلوش بسته میشه، یک سره تخت میشه. اون عقب هم که یخچاله و اون گوشه هم که توالته. صدایی که میشنوید صدای پمپ آب هست، پمپای غیر کمپری، پمپای سمپاش معمولا این صدا رو دارن که خب صبح زود اگر جایی باشید که کمپری هم کنار شما باشه شاید یه ذره آزاردهنده باشه. بیرون هم از فضای بیرون استفاده کرده. یک کاروان کوچیک یا قطره دیگه ببینیم. داخلش ورودی آشپزخونه است، روبروش سرویس حمام و دستشویی، عین کاروان قبلی. معمولا یه نقشه، یه الگویی که جواب بده تکرارش میکنن. انتهام نشیمنی که میز هست، میز رو جمع میکنن و تخت خواب میشه. روبروی در حمام یه کمد هست و یه یخچال. زیرش هم که کشو در آورده، کشوهای ساده پلاستیکی در به صورت کشویی باز بس میشه. تا میشه داره پایینیه هم ساعت میشه با اینجا. سلام با اجازه. تو من از نه کردی استاد یک خورده این میشه، ولی من خب از این نکردم، ولی هر جا بخوام بگیم بالا یه تومن از این باید بکنیم و بسیاری به جنسی که مثلا چه جنسایی بکنیم. یعنی خونه میمونه که شما گشتباری کنی، کابینت فلان میخوام بزنی، پس دیگه سلیقه چقدر بخوای خرج کنی دیگه. با 4 تا پوزت‌ها میتونی یه امکاناتی درست کنی برای خودت. با یک خورده‌ای هم میشه. برکت خانم استفاده کننده. بله میشه دیگه همه ما حالا باربند حاضر نشون یه سال تجهیز می‌کنم تکمیل نشد هنوز. الان خیلی کارام مونده هنوز. خب این یه بنز هست، بنز دیگه‌ای که پشتش یه یدک داره و جالبه که مثلا لوازم اضافهش رو میتونه روی اون یدک خودش تریلر بذاره و ببره. سقف بالا یه تیکه در آورده باربند که بتونید از چشم اندازا از بالا استفاده کنید. ورودی این سرویس حمام دستشوییش هست
دست دراز کمد داره، اینم ورودی به کابین راننده. قسمت جلو ببینید دست دراز کمد هست، دست چپ سرویس حمام و دستشوییش رو الان میبینید. یه کمد بالا در آورده، یه روشویی، کاسه استیل و توالت پورتابل کاستی که احتمال میدم فیکسش کرده. نشیمن 4 نفره روبروی هم. یه یدک پشت دارین، اون توضیح میدید چیه یدکیتون؟ خوش آمدید. گاریه که لوازم میتونه زونه. منقل و صندلی و میز و لوازم اضافه رو میز. خب این کاریزان رو ببینید، کاویان در واقع جزو خودروهایی که کارت کمپر داره. و این کامیونت هم اتاقش ظاهرا ساخته شده ولی هنوز تجهیز نشده. یه کاروان کوچیک دیگه، یه بنز و این هم پایان همایش که کاروان ها برای سفر راهی شدن.